اومدم یه غذای خوشمزه بهتون یاد بدم. اینو دوستان تو اینستاگرام هم من خواسته بودن که درست بکنم و تصمیم گرفتم انجامش بدم. امروز آنین رینگ رو میخوام بهتون آموزش بدم و بهتون بگم چجوری میشه کرانچیش کرد، توردش کرد، خوشمزهش کرد و عیناً بیرون درش بیارید خوش رنگ بشه و چه موادی میتونید بزنید. غذای ارزونیه ولی خیلی باحاله، با هر سوسی هم میتونید میلش کنید. بریم سراغ مواد اولیه‌اش. خب بیایم اول پیازا بگیریم. پیازا رو من دسته‌بندی کردم. زمانی که پیازا رو اینجوری برش میزنید به این شکل، تقریبا برشش هم نیم سانت باشه. زمانی که برش میزنید سعی بکنید اونایی که با همدیگه همسایزن و کنار همدیگه بذارید، یعنی همینجوری که دارید دونه دونه در میارید از تو هم، لایه به لایه، ردیف به ردیف بذارید، چون دمای پختشون مشخص میشه. همینجور از بالا میاد تا پایین. خب اینا که سایز بزرگ اول میپزیم و کوچیک‌ترا رو هم با هم دیگه میریزیم. بریم سراغ ادویه هاش. اینی که میبینید یه اسموک چیلیه، یه فلفل دودی شده است که من تو این ظرف ریختم و گذاشتم. حالا به ظرفش توجه نکنیم. حالا شما اگه دوست داشتید از هر فلفل قرمزی که بخواید میتونید استفاده بکنید. پودر سیر داریم، زنجبیل داریم، آویشن داریم و فلفل قرمز معمولی خودمون. من میخوام از دو نوع فلفل استفاده کنم، یکیش هم اسموک داریم. نیاز به نمک داریم، آرد معمولی و اینی هم که میبینید آرد ذرت، اما ببینید حسابی آرد شده، به این شکل در اومده. اینو یادتون باشه اگه خواستید بخرید حتما باید حسابی آرد شده باشه و پودر باشه. و بیایم اینجا، اینم بذار بیارمش اینجا، اینم از پودر سوخاریمون. خب پودر سوخاری، حالا ما برای اینکه همه بتونن اینو درست بکنن، این پودر سوخاری اینجا خیلی گرونه، قیمتش $4 من یه بسته‌شو خریدم. اما بهتون میگم چجوری میشه که راحت تهیهش کنید. این دقیقاً خمیریه که داخل نون باگت هست. میتونید خمیر داخل نون باگت رو در بیارید، بذارید جداگونه خشک بشه و بعد به این شکل خوردش بکنید. پرانکو هم بهش میگن. اگه خواستید تهیه بکنید به راحتی میتونید. دوستایی هم که تو ایرانن که خب خمیر داخل نون باگت میتونید از ساندویچیا خمیر داخلش رو بگیرید، خشک بکنید و اینو آماده بکنید. خب اینا رو بذارم کنار. یه چیزی در مورد آرد ذرت بهتون بگم. آرد ذرت کاری که میکنه کرانچیش میکنه، یه حالت پفکی بهش میده. خب میدونید که یکی از چیزهای تشکیل دهنده خود پفک هم آرد ذرته. اما آرد ذرت رو اگه ندونید چقدر استفاده میکنید عیناً چوب خشکش میکنه. حتما باید میزانش 1:3 یا 1:4 باشه. هر جفتش رو من درست کردم، هم 1:3 درست کردم، هم 1:4 درست کردم. یعنی اگه 4 تا قاشق غذاخوری، بذارید من بیارم، اگه 4 تا قاشق غذاخوری آرد میریزید، یه قاشق هم حتما ذرت بریزید. اول من آردش رو بریزم. خب من 4 تا قاشق آرد میریزم. البته زیادم هست من دارم درست میکنم، برای اینکه نسبتش رو بتونیم رعایت بکنیم همون 1:4 میزنیمش که هم کرانچی بشه. اما بیشتر از 1:4 قاطی بکنینش خرابش کردید، مثل چوب خشک میشه و اصلا خوب در نمیاد، به خصوص زمانی که آنین رینگاتون خنک میشه. اگه میخواید یه چیز بازاری داشته باشید، خوب و خوشمزه داشته باشید، پس 1:4 رو رعایت بکنید. خب اینم به اندازه یه قاشق زدم بهش. این فکر میکنم پرفکت باشه. خب اینو میذاریم کنار و میایم سراغ باقی مواد اولیه‌مون. نمک بهش اضافه میکنیم به اندازه‌ای که فکر میکنیم نیاز داره، چون آبم مخلوطش میشه. تقریبا به اندازه نصف قاشق چایخوری بهش نمک اضافه میکنیم. پودر سیر خیلی خوشمزه‌اش میکنه، به اندازه‌ای که دوست دارید به اندازه نصف قاشق چایخوری پودر سیر بهش بزنید. زنجبیل خیلی تند و تیزه، کمتر از همه، اینا به اندازه نوک قاشق چایخوری بهش اضافه میکنیم. و آویشن و فلفل قرمز. این از فلفل قرمز و همینطور این فلفل فقط اسموکت، تون نیستش بخواد آنچنان تندش بکنه. اینم میدنم، البته اینو با نمک ساویدنش، از اینم بهش اضافه میکنم. خب
مواد اولیه‌مون تقریبا آماده شد و آویشن هم یه مقداری کم شد و آویشن من دوباره بهش اضافه میکنم. خب حالا کاری که میکنم بهش آب اضافه میکنم و خیلی آروم آروم همش میزنم. حالا من اینا رو هم میزنم به صورت که به شکل یه مایع در اومد، دوباره فیلم میگیرم و بهتون نشون میدم. خب میایم برای سرخ کردن آنین رینگامون. ببینید حتی المقدور تا جایی که جا داره بهش دسته میزنیم، فقط یه تکون کوچیک میدیم که پودر سوخاری روش بریزه و به آرومی داخل ظرف خوته ورش میکنیم به این شکل. البته قبلیه پخته. البته رنگی که باید خوب باشه باید قهوه‌ای و طلایی باشه، تقریبا قهوه‌ای که رو به طلایی میزنه و زیادم سرخ نشه. حالا اندازه سرخ کردنش رو بهتون میگم که باید به چه میزان باشه. من ظرفم کوچیکه برای اینکه خواستم روغن کمتری مصرف بکنم، به خاطر همین ظرف کوچیک انتخاب کردم. اما اگه سرخ کن دارید میتونید 5-6 تاشو با هم بندازید، ولی موقع سرخ کردن باید دقت بکنید که به هم دیگه نچسبه. خب اینم از آنین رینگای ما آماده شده. بعد خیلی غذاها رو از من خواستن، بهم گفتن آموزش بده. مثلا در کباب کرمانشاه 2 سال پیش آموزش دادم. خیلی غذاهای دیگه به هر حال فقط کافی است به هر غذایی رو میخواید سرچ بکنید، بنویسید مثلا زرش پلو با مرغ همراه با جواد جوادی. تو سرچ یوتیوب خیلی راحت بالا میادش و به راحتی میتونید پیداش بکنید. مثلا فیش اند چیپس، من فیش اند چیپس رو فکر میکنم 3 سال پیش آموزش دادم. فقط کافیه بنویسید فیش اند چیپس با همراه با جواد جوادی و تمام تایتل هم همه رو فارسی نوشتم، من انگلیسی نیست. شاید یکی دو تاش از قدیم فارسی مونده باشه و اینکه همیشه این توتیای پارازیت تو فیلم‌ها رو می‌برن و داره صحبت میکنه نمیدونم چی میگه، فقط مترجم بیاریم براشون. خب اما فراموش نکنید مثلا کله پاچه آموزش دادم، بنویسید کله پاچه همراه با جواد جوادی. خب در رابطه با آنین رینگا از ایران هم من خیلی درخواست کرده بودن. غذا حتما نباید گرون باشه که خوشمزه بشه. من اعتقادم این نیستش. من توی خانواده پرجمعیت زندگی میکردم. 6 تا برادر و 3 تا خواهر بودیم، همراه پدر مادرم 11 نفر. اما مادرم همیشه غذاهاش متفاوت بود و اینکه من نمیگم لاکچری، غذای لاکچری نبود. ما اینا همه آدما تو همون شهر زندگی کردیم که شما زندگی کردید و اینکه کمی حوصله و کمی سلیقه به خرج بدیم میتونیم غذاهای خیلی خوبی درست بکنیم. مثلا همین آنین رینگ همینجا هستش، اگه من بخوام برام تهیه‌اش کنم یا به عنوان پیش غذا بخوام سفارش بدم آنین رینگ بیاد، شاید باورتون نشه 6 دلار، 8 دلار، 5 دلار 4 تا 5 تیکه خیلی کوچیک میذارن، اما برای درست کردنش خیلی مرغوم به صرفه تره و شما هم همین کار بکنید. خیلی از غذایی که دوست دارید برای من مسیج بکنید، من بهتون آموزش میدم، هم ارزان‌تر در میاد براتون و همین که یه غذا سالم داخل خونه دارید. به هر حال دمتون گرم، دوستتون دارم، از خدا بهترینا رو براتون میخوام. امیدوارم این توتیام زودتر به زبون بیفتن و ما از شرشون راحت شیم. یه دونه اینا رو من براتون میشکونمش، ببینید کرانچیه و زمانی که خوب میشه میبینید کاملا به این شکل کرانچی و پفکیه. پس نسبت 1:4 هم فراموش نکنید. دوستتون دارم، خدا رو نگهدار. موادمون آماده شده. من در مورد غلظتش بهتون بگم. ببینید غلظتشو به راحتی میبینید. اگه بخواد زیاد ضخیم بشه اصلا خوب در نمیادش و اینجا هندیا اینجوری میپزن به این ضخامت میشه. نه، چیزی که درسته به این شکله و ببینید دیگه دستم اینجا کارایی نداره، چون اگه دست بزنید جای دستتون پاک میشه و پودر نمیچسبه. میندازید داخل ظرف و یه تکونش میدید، اینجوری سعی میکنید از پشت رو به جلو پودر سوخاری ها رو بریزید بیادش. خب خیلی هم باید مراقب باشیم. ببینید نمونه های دیگه شو زدم. موقعی هم که داخل روغن میذارید یه تکون بهش بدید و ولش بکنید. خب یه دونه دیگه هم براتون بزنم، اما مطلبی که هست باید کاملا دقت بکنید داخل مواد بره. بعد اینکه داخل مواد رفت دیگه سعی میکنیم بهش دست نزنیم و بندازیمش داخل ظرف. بخواید با دستم میتونید این کارو بکنید، اما اگه به این شکل بکنید خیلی طبیعی تر و خیلی شکیل تر در میادش. خب اینم از آنین رینگ بعدی. خب حالا همه رو به این شکل درست میکنم و
یه سری مطالب مهم داره پای گاز بهتون میگم که موقع سرخ کردنش باید چیکار کنید.